اگه تو هم برای نوشتن فرمول هات از این روش قدیمی استفاده میکنی که میای توی قسمت اینسرت و گزینه اکویشن رو میزنی و حالا شروع میکنی با توجه به این گزینه‌ای که داری فرمول تایپ کنی، مثلا از این استفاده میکنی و غیره، حتما این ویدیو رو ببین. برای نوشتن فرمول به روش حرفه‌ای ما کافیه که بیایم اون قسمتی که میخوایم فرمول بنویسیم آلت مساوی رو بزنیم و بعد از اون من مثلا مینویسم x مساوی با پرانتز منفی b. به جای مثبت منفی رو از بالا انتخاب کنم، مثبت منفی رو بزنم خودش تایپ میکنه. به جایی که برم رادیکال از بالا انتخاب کنم یه بک‌اسلش و sqrt رو بزنم، خودش برام جذر رو میاره و میتونم به جای b به توان 2 از این روش استفاده کنم. b به توان 2 منهای 4 تا ac پرانتز رو که ببندم و دوباره پرانتز رو ببندم، تقسیم کنم و یه 2a بزنم، تمومه. حتی برای نوشتن فرمولی مثل فرمول انتگرال کافیه بیام آلت مساوی رو بزنم، یه بک‌اسلش بزنم، بنویسم اینت به توان x آندرلاین 0. پس خودش میفهمه که انتگرال از 0 تا x. حالا کافیه یه بک‌اسلش بزنم، cbrt 4j3 رو برای من میاره و کافیه بنویسم x به توان x به توان 2. دو تا فاصله بذارم خودش درستش میکنه. یه فاصله دیگه میذارم، از جذر میام بیرون، یه مثبت میزنم و فرمول بعدیمو شروع میکنم تایپ کردن. سینوس پرانتز x تقسیم بر 2 و پرانتز رو که ببندم کار تمام.